Bonjour mes chers amis، سلام دوستان عزیزم. امروز یک ویدیو بسیار بسیار مهم دارم که معمولا توی کلاس ها این رو من آموزش میدم، اما در واقع میخوام که به صورت کامل رایگان این 10 تا قید بسیار بسیار مهمه که بدون دونستن اینها نه میتونیم فرانسه حرف بزنیم نه متوجه میشیم فرانسوی ها چی میگن. باید با کاربردهاش آشنا بشیم. 10 adverbes fort importants au moment de la conversation. 10 قید بسیار مهم در زمان مکالمه. البته فقط برای مکالمه تو نوشتارم میتونید، نوشتنیاتون هم میتونید استفاده بکنید، اما به خصوص مکالمه. قید اولمون تلمان، جای خالی که. تلمان که یعنی اونقدر که. یه مثال: J'aime tellement ma mère que je ferai tout pour elle. J'aime tellement ma mère que je ferai tout pour elle. یعنی چی؟ یعنی اونقدر مادرم دوست دارم که هر کاری رو براش انجام میدم. J'aime tellement ma mère que. J'aime tellement ma mère que. Je ferai tout pour elle. Je ferai tout pour elle. tout یعنی همه چیز. Je ferai tout یعنی هر کاری خواهم کرد. pour elle برای او. دقت کنید خودتون نباید محدود به این جمله بکنید. ببینید ژم رو فعلش عوض کنید، ممر رو عوض کنید. مثلا بگید که من انقدر از این فیلم بدم میاد که حتی یک بارم تماشاش نکردم، یا من انقدر این کتاب رو دوست دارم که نمیتونم بذارم این زمین. ببینید خیلی جمله ما میتونیم باهاش بسازیم. یعنی تلمانکر رو شما داشته باشید، جمله ها رو تغییر بدید. باید این کار رو بکنید. بعد تو کامنت ها برای من بگذارید میخواید مطمئن بشید که جملهتون صحیح هست یا نه. اگر خواستید بذارید توی کامنت که براتون اصلاح کنم. یه بار دیگه میخونم: J'aime tellement ma mère que je ferai tout pour elle. بریم قید بعدیمون ainsi que یعنی و همچنین. ainsi que یعنی فکر کنید وقتی شما یک لیستی از کلمات دارید میگید بلا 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 و همچنین، یکی مونده با آخر رو به جای ا که به معنی و هست بگید ainsi que. این سطحش بالاتره. مثلا j'adore la lecture, l'apprentissage de langue ainsi que la danse. فکر کنید که مثلا توی آزمونی هستید میگن که در مورد هوبی ها یا چیزایی که بهش علاقه دارید صحبت کنید. شما یه لیستی از کلمات میگذارید، یکی مونده با آخر رو به جای ا میگید ainsi que. ببین j'adore la lecture, l'apprentissage de langue ainsi que la danse. به جای ا la danse خب میگیم ainsi que. یعنی چی؟ یعنی من عاشق خوندن، کتاب خوندن، یادگیری زبان و همچنین رقص هستم. یعنی به جای میگم ا la danse میگم ainsi que j'adore la lecture, l'apprentissage de langue ainsi que la danse. پس وقتی یه لیستی از کلمات داریم میتونیم به جای یکی مونده با آخر به جای ا بگیم ainsi que. ainsi que یعنی و همچنین. مم به معنای حتی. Même les gens les plus intelligents font des erreurs. Même les gens les plus intelligents font des erreurs. حتی باهوشترین آدما هم اشتباه میکنن. حتی. مم این مم که به معنی حتی هست و قیده بچه هیچ تغییری نمیکنه، یعنی اس و اینا نمیگیره. انواقیت غیر قابل تغییره. Même les gens les plus intelligents font des erreurs. حتی میدونی faire des erreurs یعنی خطا کردن، اشتباه کردن. حتی باهوشترین، چون intelligent باهوش، les plus intelligents باهوشترین. Même les gens les plus intelligents font des erreurs. شما این جمله رو گفتم les gens رو intelligent رو font des erreurs رو تغییر بدید با جمله های جدید خودتون. یکم باید فکر بکنیم. با فکر کردن هستش که میتونیم مکالمه‌مون رو بهتر بکنیم. فقط این که فقط این من بیام یه جمله رو یاد بگیرم نه. این جمله یک مدل، یک الگوه، همین میتونید استفاده کنید، اما باید چند تا جمله در کنارش خودت اختراع بکنی. اوسی جای خالی که. اوسی جای خالی که به معنی به یک اندازه برابری میرسونه. مثلا بین اوسی و که شما میتونید صفت بذارید. مثلا je suis aussi fatigué que toi. Je suis aussi fatigué que toi. منم همون اندازه خستم که تو. یا به اصطلاح منم به اندازه تو خستم، نه کمتر نه بیشتر. je suis aussi fatigué que toi. شما بگید آپارتمان من به همون اندازه بزرگه که آپارتمان تو. آپارتمانم به همون اندازه بزرگه که آپارتمان تو. من شهر رو به همون اندازه دوست دارم که مثلا روستا. je suis aussi fatigué que toi. بین اوسی که من یک صفتی گذاشتم. je suis aussi courageux que toi. منم به اندازه تو شهامت دارم، شجاعت دارم، نترسم. extrêmement
extrêmement یعنی به شدت، خیلی، بی‌نهایت. همین رو معنی میده. مثلا le prix est extrêmement élevé. Le prix est extrêmement élevé. élevé یعنی بالا، یعنی زیاد. قیمت به شدت بالاست. Pourriez-vous me faire une remise? Pourriez-vous me faire une remise? قیمت خیلی بالاه، به شدت بالاست. میشه به من یه تخفیف بدید؟ کنید چیزی میخواید خرید کنید. Monsieur ou یا madame, le prix est extrêmement élevé. Pourriez-vous me faire une remise? Me faire une remise یعنی به من یک تخفیف بدید. Une remise یعنی تخفیف. پس le prix est extrêmement élevé. به جای très élevé، به جای très بچه قیدهای پیشرفته تری مثل extrêmement هم هست. همه نگید très. Le prix est extrêmement élevé. Pourriez-vous me faire une remise? آیا ممکن من یک تخفیف بدید؟ assez یک از معانی assez یعنی به اندازه کافی، یعنی همون suffisamment assez. مثلا je ne suis pas assez jeune pour un tel emploi. Je ne suis pas assez jeune pour un tel emploi. یعنی برای یه همچین شغلی به اندازه کافی جوان نیستم. Je ne suis pas assez jeune pour. assez jeune pour یعنی به اندازه کافی جوان نیستم برای یک همچین شغلی. un tel emploi. حتی من میتونم بگم pour un emploi pareil. منتها pareil همیشه بعد از اسم میاد. tel قبل از اسم. tel و pareil به یک معنی، یعنی یه همچین. pour un tel emploi. Je ne suis pas assez jeune pour un tel emploi. یا مثلا je ne suis pas assez fort pour enlever ce paquet. من اونقدر قوی نیستم که این بسته رو بلند کنم. ببینید چقدر میشه مثال بایستد. بعد از assez ما اگر صفت بیاریم یعنی به اندازه کافی. Je ne suis pas assez jeune pour un tel emploi. بریم قید بعدی رو داشته باشیم. en tant que. en tant que این سه تا کلمه یعنی به عنوانه. بعد از en tant que شما فقط بعد اسم بیارید و اسمتون هم اختیک دیگه نمیخواد. مثلا en tant que fils aîné, en tant que fils aîné, je dois travailler en même temps que j'étudie. اول معنیش یعنی چی؟ من به عنوان پسر ارشد خانواده باید همزمان که دارم درس میخونم کارم بکنم. en tant que fils aîné, fils یعنی پسر خانواده، aîné یعنی ارشد، پسر بزرگتر. je dois travailler باید کار کنم en même temps que یعنی همزمان که j'étudie یعنی دارم درس میخونم. en tant que نه en tant que le fils aîné, en tant que fils aîné اختیک نمیخواد. en tant que fils aîné, je dois travailler en même temps que j'étudie. من به عنوان مادر مثلا وظایف زیادی رو در خانه دارم. من به عنوان پدر مثلا باید نانآور خانه باشم. ببین همین جمله ها رو میتونید به فرانسه بگید. برای من تو کامنت ها بگذارید، کمی زحمت باید بکشید. en tant que fils aîné, je dois travailler en même temps que j'étudie. همزمان که دارم درس میخونم. کم یکی از معانی کم به معنی به عنوان، مثل همون en tant que. مثلا je travaille comme infirmière à l'hôpital. Je travaille comme infirmière à l'hôpital. یعنی من به عنوان پرستار تو بیمارستان کار، یعنی شغلم پرستاریه. نگید که je suis infirmière à l'hôpital. میگه je travaille comme infirmière à l'hôpital. این جمله ساختارش پیشرفته تره. فرانسه پیشرفته تره. je travaille comme infirmière à l'hôtel. حالا شما میگی من به عنوان حسابدار تو این شرکت کار میکنم. من به عنوان حسابدار تو شرکت کار میکنم. اینا تو کامنتار من بگذارید ببینید درست گفتید یا نه. خیلی ممنون بچه‌ها. énormément de. énormément de. énormément خودش یعنی خیلی. اگه بعدش بخوایم اسم بیاریم باید یه دو بذاریم. مثلا ce travail prend énormément de temps. ce travail prend énormément de temps. یعنی چی؟ یعنی این کار خیلی وقت میگیره، یعنی خیلی زمان بره. متوجه شدید دیگه؟ من به جای اینکه بگم beaucoup de temps میگم énormément de temps. beaucoup خیلی ساده ایه. بعد از قیدهای بهتر استفاده کنم، مثل énormément de به جای beaucoup de. از به جای اینکه بگم ce travail prend beaucoup de temps میگم ce travail prend énormément de temps. énormément de به جای beaucoup de. این کار خیلی وقت میگیره. و enfin یعنی بالاخره، در نهایت. مثلا la pizza que j'ai commandée est enfin arrivée. La pizza que j'ai commandée est enfin arrivée. یعنی پیتزایی که سفارش دادم بالاخره رسید. et enfin یا est enfin arrivé.
وقتی که شما پس کمپوزه دارین ای عقیبه پس کمپوزه است دیگه، یعنی فعل کمکی اتر و ریشه گذشته فعل اصلی یعنی عقیبه. این آنفن رو یعنی قید رو شما باید بین فعل کمکی و فعل اصلی بذارید، یعنی بین ای و عقیبه. نمیگن لا پیزا که ژی کمانده ای عقیبه آنفن، نه ات آنفن عقیبه، ات آنفن عقیبه. البته آنفن قیدها رو شما بعضیاشون اولا میتونید بیارید، مثلا میگید آنفن لا پیزا که ژی کمانده ات عقیبه. بله، اما اگر بخواید با فعل بیارید باید بین فعل کمکی یعنی ا و فعل اصلی یعنی عقیبه باشه. لا پیزا که ژی کمانده ات آنفن عقیبه. این 10 تا قید بود که بسیار بسیار مهم هستن، خودتون دیدین و میتونه زبان شما رو از حالت مبتدی ا1 و ا2 در واقع ببره برای سطح B2 و حتی C1. امیدوارم که از این ویدیو هم لذت برده باشید. چندین بار ویدیو رو ببینید، با صدای بلند گوش کنید، با صدای بلند تکرار کنید، برای دوستاتون هم شیر کنید. لایک و کامنت مثل همیشه فراموش نشه. منتظر ترجمه اون کلماتی که گفتم هستم، اگر دوست داشتید براتون اصلاح کنم بگذارید. Merci, je vous dis au revoir, à la prochaine vidéo. Bonne chance.